دوربین قچه این باز نمونه نرم باش تالیا بذار با هم راقب ما چی کردیم که یادم دیگه به طور مست هر وقت اومد بیو و دزش بیو رو همه بگه تازه اند اومد میخوای چه پس سلام به بینندگان عزیز به کانال ظلما خوش آمدید. امیدوارم تا پایان ویدیو همراه ما باشید. خب بعد از اینکه دیروز آقا مسعود رفت زندان تقریبا نمیخواد زهرا به چلسی بره، من یه مقدار غذا و خونه آوردم برام بمشو اونم در چه حالیه. سلام دستانه غذای و مال آوردمش. یه درست کرده ای اماده؟ ها آماده ده سلامتی. ده خبری پلیس نوابی چی؟ نه فیده اخ دنبال همو یه نفره فقط گرفتنه دو و همو دو واسطه همو یه نفر بقیه شهر چند تا این دستگیر شد. ما بتا داغش کنه ما دست نزم نفتا دست تو بشون داغش کنه دست نزم تا داغش کنه سی کن در روزنی و بیایید غذای این بخورین بچه از ضعیفی بود آخه من هر پیلو همون دستان حتما برنج و گوشت اینی سنون ستوتون اینو مثلا رشدشونه با دقیق غذای هر رو نون شیله دوی اینو زیاد اصلا تأثیری نارن تازه میه هم بیشتر خالی کنه باید چه مقایی بخوایم از گوشتی تخم مرغی خواستم باید بگم جون شاید پیل نوشته بوی چی نخوام کاری کنم چون بچه بویم نه در پیجو همون دستان حتما باید چی که پروتئین زیاد بو بخورن ما گویم موی هیچ موی پیجه زیاد جرونه ولی خدا اون مرغ هم جرونه ولی خدا چاره ای نیست مرغ و تخم مرغ و اینه با اون نیست و ماما او برم بیاری آدنا خدا کسی یه سره حتی همون سیب زمینی هم خوبه. سیب زمینی هم چند روز قیمتش خیلی را بالا نامتونه گفتی قیمتش خیلی زیاد سوچه فقط بحث نوشتی که دوشون مرسی هزانت بچه بچی اصلا اونو باید چی کنم بخی میگه کاش از دوست روز از این برفتنی فقط برفتن نه چه همیشه برای خدا ایما این زمین با پیچه بیم خود پلیس خود در جریان هستی او مسئله که بخوان اذیتت کنه اینه زیان نگران نبود ولی اون مسئله هزانت بچل خیلی جدیه چون بچیدن فرستابی اومدی حکم محمد چنداش خیلی جدیه زیر 7 سال نیم بچه و مادر بسونه ولی خلونو ترسم یه وقت پارتی داشته بویه خدا همیه نگم من که زیر 7 سال مثلا ما دست نزن ماما با دست تو بشوی عزیزی دیدو دست نزن تا بشوی دست تو میارسی ترسم بیل که داشته بود همه کاری تره کنه پی دارسی کار اوسی تا مثلا خدای خواب بده یه جا نه انده نیومه بگه جردن تو و خوش دونه اصلا آدم زنده ای آدم سازش یه چی نیست فقط ایقاد نرا زندان دار کار نکنه صافی دار بده یه شده خب من میگم نی خواب بده یه چه خوش به شاید مثلا سری کاری که تا چردی بخوایی با مسعود ازدواج کنی شاید بخواه ازیت دید سی شاید هم وزش خوب بود ولی دلت نخواه خوب
همه اون قدم از یکی به اوری یعنی نمیشه بعدم بسیم چند تا دستم آره داغ شو کن دل درد دیگه را سبک تا داغ شو کنم زو بخواه ما هم خیلی بسیدل باز آوتا کنیم او دیمه سالی بابره مامریس بله ماما تا بشونم شو چند وقت چه نکردنی ها آره دوستا با ما تادم او رو زیاد با او رو سالم دونو ولی با اون کشید تا صبحانه برام از آن دست راست ما دست تن نشسته با اول دستتون با اون کشید آره مار خیلی دوست داری؟ چطوری؟ من لازم نگیم سیران چند وقت بازار خون نکردن اصلا اصابون خورده خداش محمدم چی شروعی خدا رنگی محصول خودشون دریس ایاله نشده محصول خودشون واقعا محصول خیلی سیشونه ولی که نه فقط اسمشون یادش چیش دقیقا میستین باید هفته 2 بار مویی بخوره خیلی چون پروتئین یه غذای طوری نه از لسوزی کنه هستش و نه اجازه دین روش کنه غذا پروتئین نیستش خورد آخه ما خواندونم ده چه خدا خواندونم چه آدم داخلی سیم باید چه بخوره تا رشد کنه اصلا نی و حالا هر خانواده هر کسی که بود داخل یه هفته 2 بار مرغی خوره 2 بار برنج خوره شده یا خاصیت ما دست آوردم یا داغم به چیر بوشی حالا یارو سخت تا دستتون هم شد آره معلومه خیلی دوست داره گوشت برنج آره ما داغ خیلی آره دستتون رو بشون ما بیاین گوشت برنج خیلی دوست داری؟ آدرنا تن دوست داری؟ آینا بیا هیچ گوش نخواه آیا دمپاته که بیاد ما خواهید بشون آینا نمیش بستره ماما چه سیفه ماما درارش بیا دو ماما خیلیه آینا بیا دست تا بشو بیا بیا آره دمپاته بیا ما اصلا دست نگیر گوش بتا گوش منوسه ما نه گوش نخواه ما از چه منوسی گوشش ماما سری کن ماما سری نکن زاده ماشینه لیانی رازشته سری نه ماشینا داری قضا تا بخواه دیم شو این ماشینه ده چه بیستانه ندیم دیم شو بیا ماما زشته خیلی همین اینا اجازه ها مشکوکن تا 2 دقیقه دمی رو بیایم زنگ زنیم و پلیس بار رفت
آدرینا همشه بخوری؟ ها؟ نه مامان ما تو کار ناشد غذا تو بخور با آراد آدنا یه تایم بازی کن تا میزن باش آره کتاب بیاد تا بخوناسی تو بیارش بیا بشیره تا آدرینا بیا بیا بشیره برو پس دور بین ده خب ایگه یه چی بود یه چی نبود غیر از خدا هیچ کس نبود زیر این آسمون آبی و بزرگ پشت کوههای سر به فلک کشیده دهی بود که در کنار آن چشمه زیبا قرار داشت وجود چشمه در کنار ده زیبایی و سرسبزی آن را صدچنان کرده بود داخل آب صاف و زلال چشمه پر از ماهی‌های رنگارنگ و قشنگ بود میان این ماهیان یک ماهی از همه زیباتر بود وقتی نور خورشید به سطح بدنش میتابید ماهی طلایی مانند یک ستاره نورانی برق میزد در ضمن او ماهی عاقل و زرنگی هم بود و میدانست که چگونه از خودش مراقبت کند تا طعمه صیادان نشود این ماهی نگاه آدرینا سلیکو دیگه این ماهی خیلی زرنگی یه کاری که صیادان نترن شکارش کنه ببینیش یه مویه یه خونه یه مزرعه قشنگه این درخته تا بقیهش بخونیم دیگه بقیه ماهیان را از راهنمایی و پندهای ماهی طلایی استفاده می‌کردن این مویی اسمش مویی طلاییه دیگه بقیه ماهیان راهنمایی چه همین هم مویی طلاییه بقیه ماهیان راهنمایی چه تو شکار نبود تا بخونیمش و به حرفای او به دقت گوش میدادن تا هرگز تور بچه های ده نشوند ماهی کوچولو با اینکه از همه ماهیان کوچکتر بود اما همیشه عاقلانه حرف میزد و عمل میکرد و به آنها میگفت هیچ وقت به کنار چشمه نروید زیرا با وجود گلولای و سنگ ها ممکن است هنگام بازی و بیرون پریدن از آب بر روی آنها بیفتید و نتوانید به چشمه ها برگردید این مویی و بقیه مویی لیگو زیاد نرین لب او ممکنه مثلا جلولای زیاد دورونه و سنگ ممکنه هنگامی که بازی کنن و آب بپرن بیرون در نترن بیان داخل او میره وقتی مویی برام خشکی میره از طرفی صیادان چشمه کسانی به جز بچه های ده نبودند که سعی خود را می کردند تا هر طور شده یک ماهی صید کنند مخصوصا گرفتن ماهی طلایی در میان بچه ها پسری بود به اسم حسنی او خیلی مهربان و فهمیده بود آدرینا اگه همه بچه ده خواستن ماهی طلایی نبکشن همش خواستن ماهی طلایی نبگرن ولی یکی بی اسمش حسنی بی خیلی عاقل بی صوبی سنه زهرا سنه کورونه ایرو طالب بزن داخلش کورو حواست بود نرو داخل تانکی نه تی ظرفت یه بارده بزن تاله بزن آخه ده مارده بیش ترسی او یا نیران سایه خیلی با مراقب درسام ران زلو هم نه رقات را تو نرزیده کوره نگره کوره داخل بلوچل نی؟ نه داخل بلوچل نزاده نوره بانگاه
گاهی صدای داخل شیا نظام میگه که دیگه رفتی انیا بو زرفله هم ویل کنیم بریم خیلی چی کنی الا صدای همی داخله یا نه صدای شاید رفته و داخل بیرو کرد روی چی میگه باتش کنه هر اسپری یا چی بی بزایی ایمه بدر نورو لگی میده نه انا زان زرفله بردا تا بریم تا زرفن نشسته سکنه خب نه الا باید سکنی خیلی بشین رنخ خطرناکه دیگه بریه دقیقه واسه منه من میگیرم ها ما خیزان نیاسته دوربین قچه این باز نومه نره ما خیزان نیاسته شاد ما رفته ولی ظالم میره با مازه بود چون او نخورده بازی برگردی یا نه نزدیمشن چی بمیره گناه داره خیلی دونو میگم وقتی او نخورده بود تا چون خموی رو بیا هم خمو ندی ترسی همون قچه خموی ترسی هم خموی ترسی چون او نخورده بازی برگردی یا حواست بود چند دقیقه استراحت کنیم دا فکر اون رفته زده میره اصلا من نزدیک زرفله فکر اون رفته ولی حتما برگرده یالا سلام پلیس الراکر خوبی؟ سلام خوبی؟ سلام قربون خسنم سلام حال خوبی؟ سلامتی؟ خوبی؟ ما چی کردیم پس؟ ما یه زرفله شستم یا یه ماری اومد بیچاره ما سرا رفته نرفته ما پیگیری بی که مال پیکان بی گفتم شما رو پلای آها درست پیگیری کردیم که جرفتی میشم که اسمی جرفتی میش ولی شما سابق شما ندید این اسم نشونی که دینه این افغان نیست یه وقت امکان داره مثلا چند نفر بود از طریق همیو ما یه نمیبینیم مثلا یادونیشون زندان یعنی نزنید سلونا این نشه ایگه و طور مستقیم اشاره نکرده ولی امکان داره باش این شاید کسی باش بود حالا وقتی اومد کسی نومد مثلا بازم پیگیری کن اطلاع به این مانه که یه هی چون مثلا سنی کنه لونه آره ما دوشم یک کاری کردیم خب تو یه وکیلی اومد خب گو وکیل شاش سابق بود میخوام بتیله و بعد بسونم یعنی خیلی بتیله بعد بسونم باید بده یه نوع جردم میشه یعنی تو با جردم میشه؟ تو همچون چیزی بود؟ خب بگو آدرس چه به؟ آدرس نه بتیلش نه خب آدرس چه در طریق این وکیل شماره اشنون؟ نیره اصلا یه آن خیلی اینه سختیه مردی آزانه وکیلش؟ وکیلش مردی خب بلا چه اطلاع دقیق نونین چه بیای رو؟ من اطلاع بین بیام؟ خب فیلمش دارم ولی خیلی تافینش نشونه دادم از طریق اون فیلم بررسی باش صحبت کنم خود وکیل خب ما نونین دا چی بیا ای رم دوباره باش صحبتی کنم خب تا من چی بوسه خمیان دا به ایمان نگو اطلاع دین که اومه وکیل اومه ما نه اطلاع بین زمین کلانتری که ما بیم باش آقا پلیس گفتم یک کار انجام نم این ما یه دستور از زیر برای یه دو روز مثلا ای آب و آسیا بیفته مثلا نگم یعنی گوی نه ترک کنی؟ نه نسیه میشه چون ما این زمین باد پیش بیم خیلی زندگی کنیم خب ولی گم یه دو روز برای نه چی بیه یعنی که ایره بره یعنی اینه ترک کنی یه چند روز ایره بره خب حالا ایتری هم یه کار کنی یه چند روز بره ولی یه بپا یه چی بینی ایره بینی کسی ایایان اتفاقا خواستم بگانی بخودتون مامور مخفی یه چی بینی؟ نه مانی ترین خودتون باید شخصی نمین مانی ترین میدقیق یه سرباز نمینی میده چند روزی رو باز از اینه که چیده ایدین از اینه که شما خب باشه اشکال نه تا ما یه سرباز اینی اصلا 5 تا اینی
هزینهشو پرداخت کنی صبحونه‌شونه سه نهارشونه سه شونه سه حداقل یه 4 ساعت 5 ساعت بعد هر روز زیر باز یکی هم نیست حداقل 2 نفر هم میخواد ولی خودتون یکی نمیدونم مدام میری واب پوره یا مثلا قایم و جای بهتره چون احتمال داره خوشم بیایه دنی بود هر روز یه نفر بفرسته هم تا حالا اعترافی نکرده که مثلا بریم چی و مثلا خیلی بردیم حالا امروز بردیم چاگویی همون اعترافی کنه بعد یا آقایان اون شعار سابق شما ندیدید خب اون شعار سابقشن کلن اصلا چهرهش نشون نیه یه زخم صورتش داره مثلا چهرهش نشون نیه شاید سمیه شناسایی پلیس سخت بود که مثلا نتست دستگیرش کنه زخمش سنه یا زخمی نونم ایگه داموس قبلا داخل نوم یا ضرب زریه و بینام داخل یا درگیری یا چی حتی زهرا خانم که مثلا همسرش بیان کلن چند بار ترس مثلا قیافش بینه یعنی کلن نقاب داره؟ ها کلن نقاب میزنه یه زخم بزرگی من صورتش داره فکر چای گفتی یه نشونیتی داره که معلومه بود فکر تا مثلا صورتش زخمیه بیشتر مثلا با پرسه این صورتش یعنی بسته نقاب بسته درسته؟ درست مثلا اونو چند باش کاری کنه شاید چهرش نه بوین خب هم بگین حتما امشو همین کارو بشی کنم حالا امروز رفتم زیر رفتم سری پرونده حتما اطلاع دامون کلانتری از این آگویی ایگون ایگون مثلا این حتما میگم که نقاب داره مامان زینم بود چه نیستم شب یادداشتش کنم ها یادداشتش کو چون شاید هم به خاطر همیه بود مثلا تا حالا پلیس نتست شناساییش کنی یا چی همین آقای هم که گرفتینه الان شاید قشنگ قیافش نونه که بخواد لوش به چون یک کلن ایگم حتی این زهرا خانم که همسرش و میری هم که او رو رفته میتش مادرشه کلن چند بار دین شه همیشه یا همون رو گنه یه دبار ما همون سرمون کارش سنه اصلا کار مثلا معلوم اینا چند وقت باید زندگی کردی که الان ما یه 34 سالش اصلا من نمیشه الان یه 5 سالم با هم زندگی کردیم مثلا الان مادر شوهرم با من خیلی بده ولی دوش ترسیس چون خشی دونه میکنه استاد آن خیلی ما که به هشدار داد مثلا اگه اتفاقا اگه به من اصلا کنه دوست ندارم خاطر نویه میدونم که رمز آن بلیه آدم اینیه ولی هرچی از گفتم مادری شاید بسش دونه هرچی از گفتم مثلا حالا ما اینو نوشتم مقابل این هم چیزی توضیحات که دیگه هم نوشتم حالا با شاید کمک کنی شاید نتونم باش حالا به هر حال ما در خدمتتون قربونم دست در نکن بازم مویا باش حتما چیز مشکوکی دین خبر دست در نکن خداحافظ خداحافظ نه وقتی بونه گرفتم خوشی آدنا ما چی میخوشی یعنی ما خواستم برای آروم سریال این ندارم سریال این چپر ها سنه اما یکی نگاه باید گوشی هگه دست تا آدم زور کنم سنه اونا دست بیاره چی نگاه همو ترام چون بده ایگم سنه زور کنم نه من زنه دره بیان هاتونه یه کاری از روستی بره چه حرفیزه چه؟ همین تازه برینیست من دو زنه دری و اینی من گفت اومه یک اینی ست بیاره
هی با گوشی حرفی یا یک شما بیتش نه یک با گوشه به حرفی زگه دست تا آرام جور کن شاید بای من نبو من هرچه نه نگم خدا بزاده درو گون شاید بیان یه سی و باید تو ممنون نگون کراتر روی مزاین پلیس بزن ارنونی هم بیاری تا خون بگه تا مزاینجا پلیس تو مخه گوشی دارونه خب مگه نونم چه یا چه را چه بخوام زاین پلیس تو همین تازه و همین هفت جلازه و همین یعنی خدونم گوشی نوری گون هر وقت اومد بیو و دزش بیو بیاری و همه بگه تا زاین دو پلیس باشه اگر نفهمه باشه همه دوم هلا خیس نونو همین نه این چه ورا و منتظر درو گون شاید بیا زرا خانم یه چیز بگو یه خشی دست تایده مردم زره درو بیدو یه بلایل تمی چیزنه ما خدمت ما ایسا میگم میتونه گم ما خدایتونه نگم خوش نونو با یه نام اول خدایی نام نول آدم بدون اذیت تاچه کنه نونو خدا بیشتر تا اوبیارم سید اینو بیدی بیشتر تا اوبیارم سید خواهند دیگاره سکنم یا کس من حتی یا ایزن مختلف ستیزه مختلف ستیزه نه کارم چی من نبوده من اساس ایالش نیستی که نه آدرس ایالش نیست چه با گوشی حرفی چه نه اصلا همین پرینوم او سدیون رنگ گوشی نم داشت گوشی خوش بیخور من این خوش اصلا چی نوات کایزی تربیم و بعد قرار مثل چه پلیس میره بیرش بگو پلیس هم تازه اومد بی سدیون ده دست تا آنان هی دست تا آنان جور کسی من چه چون رنگو شاد بیایتی ته بگو چی دست تا آنان جور کو زره درو بیدو اما تو گون هر وقت اومد زاین پلیس بزن نیتری هم زنگ بزنی یواش و دزش بیاری و خون بگه تا چون من نیو بالا چی نوم چه یا چه زنگ پلیس شامی یه بار دو بار زنگ پلیس بزن و او رو نبو سه بگه سرکوری ده نه یا نه ایسی چی بینی یایه هر وقت چی بینی یایه بیا به ما بگو یا یک طوری به ما برس همسایه هم نوری امو ده پر همسایه برای چیش بگه زنگ پلیس بزن چی درصدی داره سی چی دلیوری سی کاری دل سوتنی بگی کرمون گوشیش این نکنه چه زنگ بزنه چی زنگی گوشیش یعنی گوی وشی ترسن ها بیل یعنی یه سالی بچشیم به دوریو سکل بلند چی راست میشه یه سالی بچشیم به دوریو ایگم تی متری بروسی با ما یک فیچی هات کنم میتونم در قسط زمینه من ده اصلا بفهمه چه مومن ایرش ایگم تی بسیار این آزیانه من مصابه ولی اما خیشان برو ایشان یاد دست رو و ایره بری صبري جهنم جهنم چه دیسیمو فهمیدن توکبت ها اجانی رینم پساتو دارم من خیگم ایتنو میخوام رینم میگم یاد دست رو رینم اگر پرسم میچه من میگم نه بکره همیشه بیان ولی دلم شوية الدخان شوكولاتة كل ما حواست عادی بود همین سیاهه میاستم زیاد هذا إيه الدين
جفتی ایرو بود سریشک کوچنه بود کوچنه یا ایچنه بود اما برای این بود بهتره نه برای ایچنه بودیمش نه کتر باد بیشتری هم بیشتری حالا من بکنم بریم دو کلبه عربیت برای ایچنه بود بهتره حواس ما بچه بود حالا تا چالجش بتونیم به طرف بیم هر آقای مرادی دوباره اومد دورور و شد مشهورت سنون کسی سلام سلام این شریچه ها شریشی هیچی خواهی میخوای کپری بزنه ایره نیچین یه کپری بزنه دونی دست رو دقیق زمین تونه ها دونی یا اسی دست روی نیش نکردی همین کپرت هم باید زن نه انشالله جوری بود تا دست رو ده ما توی گو موسیقی نگوی نمون نگفتی نه خیلی ما خیلی حواس مو بیاد لاچه داخل اومد بیشتر حواس مو زمین که این سعی کنیم پیله زن من مثلا پیله نه کپر کنم مردمه ضرر تو نبود باشه حالا انشالله تا اصلا جوری بود خدا کنم همچون خواهمون جور مثلا کامل نه اینه قرار بیست رو قصد بینش 70 تونه که این 50 تونه 50 تونه آخه نه این آخرش حالا درسته اون خواه با سری قسطل بیمیش خدا تا 3 روز ده وقت سو این همسرم یه قسط بیم دوباره اذیتمون نکنی که مثلا یا ما بیای میری و برای ما هم بیکار نیستیم حالا نیبوید یا ما در زمین اگیم نست استی در نست داشته چگیم بیچه بمون خنده نه هنگه قصید نی تو قصید هنگه هایش خبری نبود یا همسر قصید هم نه حالا انشالله تا اید دست رو حالا قسطش نامه تا اید دست رو حتی دست رو پیلی که قرار ببینم بینو یا باره حالا نیبو نه فعلا نی بخشیش نه پرچنش بخشن خود زمین خیلی اینشا بخشن یه شم بخشن نه دستان در نکنه من این دست من اجرفتیه فعلا من ترین کلبه یه چیزی بچه درست کنی کلبتونه درست ما نگم کلبتونه درست نکنی من دستم خالی نبی کارتون آگه من خون دستم خالی نه ایدونم چند دست خالیه دیگه در جور ساختم میره خواهیم که اینجایی همون چپتون راست شدین همون که زین شد مادر شدین نه ایدئال از این سی کلبه همین هم پیل نه رو تختشونه بسونه همین نه پیل هم آقا زیتانه غرزشون فعلا پیل نه رو تخت ما باید سیدی کنم تانچه نبینی تانکی خماولی نه میره این تانچه چه بینندی هل که مایچی بنده خواه خوش بیل ناشت بینندی هست که ها بیننده میشونه خدا حالا بنده خدای ویدیو ندک میشه چی بنده خواه پیل ناشت من اگر قصدونه نه می تانک و وسیله چورنی برم شوی دست روی که و تو گفتم نه انشالله زور پاوز بعد تیای من تا بچه کشی بیدار اساس نه وسیله خیلی ما دونی چقدر زحمت چشین سیمان رو تیم پایینو چند روز ویسینی چلیل چینی خانه خشیانی نبتینی خدا نخوش یا وقت قصه بده چه خدا نخوش خیلی ما اگه تلاش خمونه کنیم چه زورش کنیم ولی خطه دونی ما چند زحمت چشین سینو من میگم زمان نچشی هیچ کاری تا زمان نچشی هیچ دست میاری شما زحمت کشی که من کاری تو ترس و هواتونه داشتم ما تا او جایی که راه داره تلاش کنیم این تزور کنیم ولی خیلی سینه زم سریا دست کلندی دونی چه غیر اذیت تو بی این همسایه حالا بیا یا اوی توی یا چی بخواه بیا تا توی چی بروزون سید بخواه من روزای ماری دور همین تانک بید مار خیلی درخت زنجد کوی مار به تشنشی بیا دور اینونی
مار یا زاتش نشابی بیومه بی نه ما خو نزایی میشه بگم ازیت مار همون مال یا که قصص وای علاقه داریم مار از زیارنتی نیست کار کنه خاطمی نه میشه داید کرشم دین شومه شامشومه ما همی سیاته از ما نجوری خب بینندگان عزیز تا ما بریم بشینیم با صاحب زمین گفتگو کنیم و نمیترین مشکل حل کنیم یا نه. ویدیوی ما رو به پایان رسه. فعلا خدا نگهدار.